روستای آروماناته. اگه اومدی کردستان جلو بریم مثلا. اینجا روستای آروماناته. اگه اومدی کردستان اول میای مریوان، بعد میای 30 کیلومتری مریوان و روستای آرومانات رو میبینی. اینجا خونه ها پلکانیه، خیلی خوشگله. بیا ببینی. روز خوبی داشته. مرسی بابا. Really? آره جانم اینجا رستوران میخوای یا کبابی؟ قلیان اینجا هست.
اجازه است فیلم بگیرم؟ فقط از دستاش باش. اگه میشه. ایشون مال کارت داشتم چنده؟ بچه ها این غذا که میبینید اسمش کلانه است. خب اینجا مریوان و اینجا روسه هورمونات. این غذا اسمش کلانه است. کلانه تشکیل شده از پنیر روم و سبزی‌های معطر. این ترکوهیه یا پیازچه هست؟ این فقط پیازچه. پیازچه. هنوز صبر نکردیم که بریم کوهستون چون که برفه که هم سبزی‌های محلی رو بیاریم. سر زمین سر اون منزل سلام. بخیر.
صبح خیر. سیروان ببخشید سیروان رودخانه سیروان روستای سلی انگار ماشاءالله آذر همه بیا
کمک محمد قدیم سلام خسته نباشی.
amaçları.
سلام. مسجد از کدوم طرفه؟ ما اشتباه اومدم. اشتباه اومدیم از پایینه. اه اینجا با کجا میخوره؟ قبلا شهر بالا بوده. اصلا قدیمی بافت قدیمی شهر اینجا بوده. بافت قدیمیش اینجا خب بعد که جاده اومده اومده نزدیک خونه، نزدیک جاده خونه ساختن. به خاطر همین جاده پایین اصلا توجه نکردن، خیلی تنگه همین. بله ولی این بافت قدیمیش هنوز دستکاری نشده و هنوز هستن، آدم هم توش هست زندگی میکنن. بعضیا تو شهر هست ولی این بالا نه، کلا شده خرابه، یه تخریب شده. سلام علیکم. سلام. مسجد از این طرفه اون سلام. سلام. اسم این مسجد چیه اسمش؟ مسجد حضرت عبدالله. حضرت عبدالله.
اون زیر دیگه بالکن خب این چند سال ساخته شده یا از قدیم 1400 سال پیش بازسازی کردن تعمیراتش 15 سال پیش 15 سال پیش هیچ نریده چی ما کشیش والله لا دكانك وليد لا